به خواننده کتاب. سپاه تازه برانگیزم از ولایت عشق، که در حرم خطری از بغاوت خرد است. زمانه هیچ نداند حقیقت او را، جنون قباست که موزون به قامت خرد است. به آن مقام رسیدم چو در برش کردم، طواف بام و در من سعادت خرد است. گمان مبر که خرد را حساب و میزان نیست، نگاه بنده مومن قیامت خرد است.